الان اومدم تو فاز جدیدی. ریشه های من با تعامل شکل گرفتن. دموکراسی هیچ وقت نبود توی کار. با اجبار قوانین رو من یاد گرفتم. بحث تملقی و خاطرخواهی نیست. تلاش کردم واسه آینده مبهم. نه هنر تو این مملکت پول داره، نه من دنبال پول زیر لحاف فرشتم. زیر هر نظر نقد، زیر نقد نظری توف به دیده مخدوش، ارعاب تصویر بی زور. از همه جدید و فاهمه دارم، از ترک سوار، از سوار ترک سوار. اونا که میگفتن صداقت دارن، بدجوری واسه ما رذالت داشتن. فراتر از واقعیت، حرس جمعی، اونم توی مام میهن. میگن دلیل رپ کردنت اصلا چیه؟ میگم تغییر سایت از رو حسن نیت. فرق دارن با همه. زیر نویس بذارید، هیت کنید، اصلا لای کار بذارید، مخدوشش کنید، روشم بمالید. نه چسبی میباره از عمق کارم، ولی وجدان داره همین رمز راهم. برا درد ایام مرهمی نیست جز باده شرب و بوسه یار.